मैं तलबगार हूँ तुमसे थोड़ी मोहलत मांगूं तू वही मैं वही है मगर बेबसी जिंदगी को गवारा अब कैसे करे दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू مامان این دختره راکشی قرآن نمیخونه داره یواشکی لواشک میخوره دختره یه تنبل چون مادر نداشتی واسه همین دلم برات سوخت و بهت درس میدادم ولی تو یواشکی سر قرآن خوندن لواشک میخوری هم خودتو وارد گناه میکنی هم منو دختره یه سر به هوا دستتو صاف بگیر راکشی گوش کن ببین دستم چی شد ببخشی راکشی من همیشه باید به خاطر تو کتک بخورم یعنی اینقدر از من بدت میاد ای کاش منم به همون اندازه از تو بدم می اومد که تو از من بدت میاد کانال ما رو سابسکرایب کنید حمایت شما به ما روحیه میده तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांग